به نظر من الان خوب نیست وضعیت آموزش، حالا چه تو دانشگاه‌ها چه تو مدارس که اصلا من شنیدم دارن حذف میکنن زنگ هنر رو. یه چیز صحبتش بود. من تجربه دارم که با بچه‌های کوچیک از کودکستان وقتی کار میکنی اینا در بزرگسالی اگرم به هنر گرایش پیدا نکنن عاشقانه هنر رو میشناسن. این خیلی مهمه. هم مشکلی که الان ما داریم دیگه، سیستم باعث شده که اصلا مردم عادی هنر رو نفهمن. مثل موسیقی کلاسیکه، تو وقتی نفهمیش دریچه جلوت باز نمیشه، فقط خستت میکنه. من فکر میکنم باید شرایطی ایجاد کنیم هممون، یعنی دست به دست هم بدیم، نقاشی رو دیوارای شهر بره. اخیراً شنیدم تو مکزیک یه قسمت از یه شهری که خیلی جرم و جنایت توش زیاد بوده گرفتن همه رو نقاشی کردن و کم شده جرم و جنایت. جالب اینه که اینقدر تلطیف شده فضا، به وقتی اصلا دور میبینی میدرخشه اون شهر. خب اگر بتونیم امکاناتی پیدا کنیم که از دیوار شهر استفاده بکنیم که خیلی عالی میشه اگه این انجام میشه. و از کودکستان و پیش دانشگاهی باید استادای خوبی باشن که کار کنن با بچه ها. اروپایی ها همه من دیدم که بچه ها رو میرن موزه باهاشون راجع به کار پیکاسو دیگران صحبت میکنن. ما الان خودمونم خیلی از هنر رو عمیق نمیشناسیم، حتی خود کسایی که تو کار هنر هستن. و اگر بچگی اگه کار میشد خیلی فرق میکرد. اگر این انجام بشه اون وقت ما میتونیم بپیوندیم به تاریخ هنر، چون ما این وسط یه خلایی داریم که من نمیدونم چجوری باید پر بشه. خلایی که اصلا از تاریخ هنر فاصله داریم، یهو از پله اول پریدیم پله صدم و این فاصله باید با کار زیاد و فعالیت و سیاهی لشکر. به نظر من اگر کمیت هم زیاد باشه به هر حال رو کیفیت تاثیر میذاره. هرچی بیشتر بیان تو هنر بهتر. الان وضعیت تدریس در دانشگاه ها و هنرستان ها خوب نیست، به دلیل اینکه استادایی که اونجا دارن تدریس میکنن یا خیلی کم بهشون حقوق میدن یا اونا رو بیرون میکنن به دلیل اینکه فوق لیسانس ندارن. مثلا ماهایی که لیسانس دوره زمان خودمون رو داریم و خب سالها تجربه پشت سرمون خوابیده، به ما میگن شما بریم بیرون، شما دیگه نمیتونیم بمونید چون فوق لیسانس نداریم. یه سری بچه‌هایی که فوق لیسانس میگیرن میبرن اینا رو توی دانشگاه، اینا هیچی تجربه ندارن و کاملا میمونن که چجوری درس بدن. چون من خودم تو دانشگاه یه مدتی درس دارم، این مشکل وجود داشت. خب به نظر من طراحی جزو مهمترین عناصر توی فضای تجسمی و حتی به نظر من طراحی رو یک ریاضیدان هم باید کار کنه، یه وکیلم باید کار کنه طراحی رو، برای اینکه آدم احاطه پیدا میکنه به پیرامونش، یه جور دیگه دنیا رو میبینه و خیلی چیزا رو میتونه به وسیله همین طراحی کشف کنه، براش آسون بشه. همون قدرم برای یک طراح به نظر من مهمه که ریاضی رو خوب بشناسه، هندسه رو بدونه، پرسپکتیو رو بشناسه. اینا خیلی لازمه. به نظر من باید در کنار هم باشه تو هنرستان ها دانشگاه درس بدن. شنیدم از خیلی کسا که طراحی لازم نیست، ولی برای حتی کسی که ابستره کار میکنه
جا دادن اون لکا، یعنی ترکیب بندی اون صفحه به طراحی نیاز داره. من فکر کنم خیلی مهمه و حتی تو رو اخلاق آدم رو تأثیر میذاره طراحی. من چون از 30 سال دارم تدریس میکنم، من طراحی باعث شد یک آدم رو از مرحله خودکشی که 2-3 دفعه این کار کرده بود بکشونه بیارد توی فضایی که الان داره به خوشی زندگی میکنه. طراحی با اون روشی که الخاص درس میده و منم الان دارم از اون کمک گرفتم درس میدم، تو خودتو در یک شلوغی و ازدحام میتونی پیدا کنی. یعنی فیگورا رو ما تو هم میبریم و اصرار میورزیم که فیگورا رو ببر تو هم و از تو شلوغی اون فیگوری که میخوای پیداش کن و بکشش بیرون. آدمایی که نمیتونن هندل کنن، یعنی وقتی که فضای فکریشون شلوغ میشه نمیتونن خودشون رو پیدا کنن، براشون خوبه طراحی، چون اینو یاد میگیرن، عملا رو یاد میگیرن. یکی از دلایلی که من الان میتونم کار کنم و مثلا با همه اتفاقاتی که برام افتاده، خب بالاخره زندگی بالا پایین و اینا داره، همینه. من میتونم در شلوغی که 1000 تا کار با هم باید هندل کنم ولی کارم هم بکنم. اینو طراحی به من یاد داده واقعا و شاگردام هم اذعان دارن، میگن که واقعا خیلی مؤثر بود. اگر اینا سوال کنن که چه توصیه بر ما داره که ما مثل شما بشیم، به جایگاه شما برسیم، چه توصیه بهشون میکنه؟ من میگم تداوم، عشق، پرکاری. این جواب میده. من نمیگم استعداد. من آدمایی دیدم که اصلا استعداد داشتن ولی با عشق و پرکاری به جای رسیدن که نمایشگاه گذاشتن.